سلام دوستان. امروز میخوام هم راجع به یه مسئله صحبت کنم و هم یه تعداد بچه‌ها رو بهتون نشون بدم. ببینید دوستان عزیز، ما حدوداً که نه، دقیق بهتون بگم 25 تا سگ داریم که 21 اینجا و 4 تاش تو شفاخونه قدیمه. یه چیزی بهتون بگم تعجب میکنید. از این 25 تا فقط میخوام دقیق بگم چون که یهو بعد اشتباه نکنم، یه دونه این بچه که جدید اومده، دو تاشون فقط بابت نگهداریشون توسط اون دوستانی که اومده اینجا مبلغی پرداخت شده. اونم البته ناگفته نمونه که اون مبلغی هم که ما دریافت میکنیم مثل جای خصوصی یا جای بیرون نیستش که مبلغ آزاد و حالت پانسیون دریافت میکنن. خیر، فقط بابت غذاشون و اون همین نگهداریشون این مبلغ فوق العاده کم که فقط بتونیم اینجا بچرخه. اونم از 25 تا فقط 2 تا، توجه کنید، فقط 2 تا. بقیه بچه‌ها هیچ نوع اسپانسری ندارن. مثال میزنم براتون. این روتوایلری که اینجا هست، این روتوایلری که این بچه اسمش البته گذاشتیم روتی اینجا هست، این که خب اون دست خیابون یادتونه بیماری پوستی داشت، اون دست خیابون خوابیده بود، بیماری‌های داخلی داشت، خیلی بیحال بود. خدا رو شکر الان خیلی خوب شده. الان فکر کنم 2 ماه شده پیش ماست، نه؟ آره، وایسا بابا جان، وایسا. بیا ناز میخوام راجع به بعد یه بچه دیگه، این ژرمن ما که اون پدر دختر روستایی آوردن، اون که از همون روز اول هیچ مبلغی پرداخت نه، اصلا میخواستن ول بکنن اینجا، رهاسازیش کنن. اینم تمام کاراش انجام. مثال دارم میزنم از این 25 تا چند تا رو میخوام بهتون نشون بدم. یه دونه این بچه هست که پاشم قطع شده و خدا رو شکر الان خیلی حالش خوب شده. خب بیا اینجا نشون بدید چقدر خوب شده. این چقدر خوب شده. خب اینا واسه مواظب باش بابا. خب دیگه بچه دیگه ای رو که بهتون مثال بزنم، عسله، بیا نشون بده. اینم که بیچاره بچه دستش قطع شده. خب این فقط 3 تا از بچه‌ها بود و بریم. این بچه‌ای که نابیناست اینجا هست. حالا ما نوبت گرفته، البته دوست ما نوبت گرفته که ببریم یه استان دیگه که چششو جراحی بکنیم، چون دکترها متاسفانه جراحی میکردن ولی لنز نمیذاشتن. در واقع یعنی هیچ فایده ای نداشت. بچه دیگه این هاسکیه بود که خودمون همینجا تو این روستا مورد حیوان آزاری قرار میگرفت. این روستایی بهتون تعریف کردم، فیلمش هم از اینو کتک میزد، با بیل میزد و اینو آوردیم اینجا. خدا رو شکر کاراش انجام دادیم، عقیمش کردیم. البته ناگفته نمونه همه بچه‌هایی که اینجا هستن عقیم شدن. این بچه دیگه آقا پوریا که اومده بود، این چقدر خوشگل شده. کامل بیمار بود، اصلا حالی نداشت، میلرزید، بیماری پوستی داشت، بیماری داخلی داشت. ببین چقدر زیبا شده. یا این بچه که از انزلی آوردنش هنوز یکم بیماری پوستیش باقی مونده دور چشمش. اینم اون کسی که اینو آورده، فکر کنم 1/3، یعنی به اندازه میخوام دقیق بهتون بگم 10 روزشو داده، ولی الان 2 ماه 3 ماه پیش ماست. 10 روز، یعنی 10 روز فقط پول غذاشو داده. الان باهاتون درد دل میکنم فقط میخوام بگم که جو اینجا چطوریه. ببینید از 25 تا بچه شرایط اینطوریه. و یه بچه دیگه، حالا همینطوری بریم جلو. این بچه است که هر 2 تا پاش شکسته و عفونت خیلی شدید داره، مورد طول کشی قرار میگرفت. الان دکتر حالا صحبت‌ها و کارایی کرده، حالا بحثش مفصله. یا این بچه کوچولو، بیا بابا جان، بیا. یا این بچه کوچولو که خانومی آوردن اینجا، از روز اول به ما دروغ گفتن. بعد فهمیدم خود همسرش سگ فروشه، طول کشه، یه سگ گریدین داشت و دنبال یه سگ مادی گریدین بود که با اون جفتگیری بندازه. بهش گفتم آقا اصلا اشتباه اومدی، چی میگی تو؟ اون خانومش این سگ انگاری جلوی کوچه‌شون بود، جلوی خونه‌شون. ما رو فریب داد، گفت آقا من هزینه‌شو میدم، تو رو خدا نگه داری و خودم هم میبرم پیش خودم. الان 2 ماهه دیگه نه تماس گرفت نه پیگیری کرد، هیچ خبری ازش نداریم. و بچه‌های دیگه، ببینید دوستان عزیز، یکی اینا رو بشماریم، 25 تا بچه در حال حاضر اینجاست. حالا تو به واید ایزوله مثلا اون بچه تریره است که خدا رو شکر خیلی خوب. راستی آیدا، اون بچه هم دیگه میتونید منتقل کنین این برا. آره، اونم دیگه منتقل کنید این برا.
که اونم بیماری شدید پوستی داشت، داغون بود بیچاره، کمبود کلسیم داشت، دستاش کج بود. هیچ کدوم اینا هیچ نوع اسپانسری ندارن و یا کسی که افرادی که اینا رو اینجا تحویل دادن یک ریالی، یک سنتی بابت نگهداریشون پرداخت نکردن. پس اگر کسی هم بخواد بیاد بگه آقا شما اینجا بیمارستان زدی که نمیدونم به ایونا کمک بکنی، اولا که اشتباه میگم، ولی خب دیگه شده و همینطوری هست، ما همین روال داریم پیش میریم. یعنی مردم حاضر نیستن بابت همون مسئولیت و مأموریتی که مادر طبیعت جلوی پاشون میذارن ذره‌ای مسئولیت پذیر باشن و همراهی بکنن. خودشونو زرنگ میدونن. این آدم ناراحت میشه. میگم آقا باشه، ما دلمون به حال اون بچه میسوزه و اون بچه نجات میدیم و در نهایت بهش کمک میکنیم و درمانش میکنیم، باشه، ولی شما چی؟ هیچ قدمی نمیخواید در این راه بردارید؟ یعنی همه رو میخواید بندازید رو دوش ما. آیا ما مثلا گنج پیدا کردیم؟ نه. آیا ما اسپانسری بابت این بچه میتونیم پیدا کنیم؟ خب نه. دارید میبینید اگر کسی هست، این بچه‌هایی که من معرفی کردم و بچه‌هایی که اون برن، فقط چند نمونهشو بهتون نشون دادم، اسپانسر فیلمو میبینه، اسپانسر ماهیانه شونه یا بابت نگهداریشون اسپانسر شده، بیاد بگه ما ببینیم، دوستانم ببینن. ولی خب هممون میدونیم که چنین چیزی نیست. حالا اینا رو گفتم اگر شاید جایی بشنوید، جایی ببینید که ما مثلا یه فیلمی گذاشتیم از یه خانومی که بعد ما متوجه میشیم که احتمال میدن این سگ خودشونه، بیمار شده، اومده اینجا میگه نه چون شما حامی حیوانات هستید و باید اینو به صورت رایگان برای من درمان بکنید، من نمیفهمم این حرفشو. چنین افرادی هستن، چنین چیزایی میگن، شما در جریان باشید. این عین چیزی که دارید میبینید آشکار. باز تکرار میکنم، 25 تا سگ هست، از این 25 تا فقط 2 تاشو ماهیانه پرداخت کردن، حالا ماهای بعدیشو پرداخت بکنن هم خدا میدونه که همینطورم که بوده دیگه. الان مثلا این سگ کوچولوی کندی، خانوادهش همون ماه دوم که میخواست بابت هزینه نگهداریش و کارهای ارسالش مبلغی پرداخت بکنه، دیدم شاکی شده. میگم خانم آقا شما خودتون این سگو دادید به ما، نجاتش دادیم، گفتیم ما نگهداری کنیم، خوبش کنیم، عقیمش کنیم، پاش گچ گرفته بود، جراحی شده بود، داخل پاش پین بود، گفتیم پینشو در بیاریم. خودت چنین مسئولیتی رو به ما دادی و ما گفتیم فقط بابت نگهداری و مواردی که مربوط به غذا و نگهداریش میشه با ما همکاری بکنید. خودت بعد من اون رو بهت گفتم ناراحت شدی و داری شاکی شدی. خب اینم از ماه بعد دیگه پیداشون نشد، یعنی فقط 1.5 ماه پرداخت کردن دیگه پیدا. این یه نمونه بین همه این بچه‌ها و نمونه‌های دیگری که اصلا یا به هیچ وجه پرداخت نکردن یا اومدن اینجا رهاسازی کردن یا هم که خودمون پیدا کردیم. ولی اگر چیزی دیدید یا چیزی شنیدید خودتون ببینید. اینه داستان. این بچه‌ها هستن، بچه‌ها هم اینجا نیرو هستن، دارن کار میکنن. برق هست، کولر هست، بخاری هست، گاز هست، آب هست، حقوق کارمندا هست، همه اینا هستن. چطور یه نفر میتونه بگه که باید هر سگی بیاریم رایگان انجام میشه؟ بله رایگان انجام میشه. آیا ولی شما اینو نمیفهمید که هزینه دارن؟ همه اینا هزینه داره، کلی هزینه داره بابت نگهداری. بچه‌ها میان میرن، خودش کلی هزینه شه. این در کولر رو نبستن ها. بگذاریم مثلا ما فقط یه زیراندازی که برای بچه‌ها استفاده می‌کنیم، مثلا ببینید هر از گاهی استفاده می‌کنیم و آقا دندون میگیرن، گاز میگیرن، پاره میشه. بچه‌ها الان مثلا اینا رو میارن، روزی 2 بار زیراندازا رو در میارن، عوض میکنن، دوباره میشورن، دوباره میبرن. مثلا چند تا زیرانداز ما از اینا خریدیم، اینا دونه‌ای 1,000,000 تومان پول ایناست. خب اینا همه هزینه است دیگه. شما فقط میبینید یه چیزی مثلا در اختیار این بچه‌ها، ظرف آب و غذایی که در اختیارشون میذاریم کلی پولش میشه. حالا من هیچ وقت اینجا حرفا نمیزدم ها. شما در طول این 12 13 سالی که خیلی از دوستان من میشناسن شاید تا به امروز نه دیده باشید نه شنیده باشید که من حسین محمدی چنین حرفی بزنم. خیر، ولی میبینم و میشنوم متاسفانه یه عده به صورت بسیار طلبکارانه و بیادبانه از افرادی مثل من انتظارات بیجا دارن و میخوان مأموریت خودشونو، وظیفه خودشونو به دوش ما بندازن. من به این برمیخوره و ناراحت میشم و الان قسمت شد که این حرفا رو بزنیم. یا این بچه بیا بابا، بیا بابا جان، بیا بابا جان، بیا. چی دم تکون میده؟ یه دونه هم همین بچه که بله اون خانواده‌ای که آوردن
ببینید مثلا یک ماشو بخور باشه بخور، یک ماشو پذیرفتن و پرداخت کردن. یه دونه از همون بچه هست. ببینید 1 2 و با اون میشه 3. درسته با میشه آره 3 ببخشید من اینو یادم نبود بگم ببخشید. آره کلا 3 تا. به خدا رو شکر اینم خیلی الان خوب شده. بیا بابا جون بیا. بله کلا 3 تا از تعداد بچه‌هایی که اینجا هستن. حالا بگذاریم دوستان عزیزی که دارن این فیلمو میبینن، اگر تمایل دارید اسپانسر این بچه‌ها باشید یا با ما در این سیستم همکاری کنید، همراهی کنید، میتونید از طریق لینک دونر باکسی که من پایین این فیلم میذارم داخل قسمت کپشن متن پست یا در کامنت اول پین میکنم، میتونید گزینه ماهیانه رو انتخاب بکنید و به صورت ماهیانه مبلغی رو ثبت نام کنید تا به صورت اتوماتیک پرداخت بشه. حالا یا ما رو دعا کنید که ما بتونیم این کار رو این همه سال ادامه دادیم باز ادامه بدیم، ولی خودمونیم. سیستم الان کاری که ما داریم الان انجام میدیم قابل مقایسه با اون 11 سال قبل نیست. این سیستمی که الان داریم انجام میدیم خیلی بزرگتره از لحاظ حتی برق، آب، گازم قابل مقایسه با کاری که در اون چند سال انجام میدادیم نیست. پس فکر نکنید که فقط باید انتظار داشته باشید که 25 تا بچه اینجا باشه فقط 3 تاشون اسپانسر داشته باشن. خودتون فکر کنید با عقل جور در نمیاد. آره قربون شما حرف برای گفتن زیاده. پس ممنون میشم از راههایی که داخل متن می‌نویسم میتونید با ما همراه باشید اگر تمایل دارید، وگرنه نه فقط یه درد دل بود و یک حرفی که برای گفتن واقعا نیاز بود تا اگر کسی حرفی میزنه شما هم پاسخی داشته باشید به اون افراد بگید و ما هم همینطور بالاخره گفته باشیم هممون، چون الان 12 13 سال همه با هم فامیلیم، دوستیم. در نهایت چه با ما همراه هستید چه نیستید ما رو دعا بکنید و به امید روزهای خوب برای همه موجودات دنیا. مخلصیم. واحد بستری سزار. آره والا